سلام حالتون چطوره؟ من سارا هستم از کانال سارامون. موضوع ارباب حلقه این هفتمون خیلی جذابه. اگه شما هم مثل من طرفدار این اثر خیلی خفنید، پس جایی نرید و همینجا بمونید که بریم سراغ موضوع خفن امروز. ارباب حلقه و جهان سرزمین میانه یکی از جادویی ترین فضاهاست که خیلی از ماها با هیجان خودمون رو تو قصه های اون فیلم یا کتابش رها میکنیم. ولی میخوام بگم که تمرکز اصلی کتاب تالکین طبق داستانهای عاشقانه نیست، ولی این موضوع دلیل نمیشه که ما طرفدار سراغ زوجهای محبوب و منفور داستانا نریم. تو داستانهای تالکین زوجهای خیلی زیادی وجود دارن که با ایمان به همدیگه امید رو به نمایش میذارن که نقش مهمی تو داستانا ایفا میکنه. ولی از یه طرف دیگه یه سری زوجا هستن که داستان رو غیر منطقی جلوه میدن و قواعد مجموعه رو زیر پا میذارن یا مسائل جدیدی رو مطرح میکنن که تو طرح کلی ماجراها نقش مهمی ندارن. امروز هم میخوایم با تمرکز به ارباب حلقه ها و هابیتا درباره 11 زوجی حرف بزنیم که به داستانهای تالکین ضربه زدن و 9 زوجی که داستانها رو نجات دادن. البته این بخش 2 پارت داره که امروز میخوایم راجع به پارت اولش حرف بزنیم. پس بریم سراغ موضوع خفن امروز که کلی هیجان دارم. کلبورن و گالادریل زوجی هستند که با ازدواج با همدیگه داستان عاشقانه قابل توجهی ندارن. همونطور که تو فیلم ها دیدیم کلبورن بیشتر از این که شبیه همسر گالادریل باشه، بیشتر شبیه به یه همکار نزدیک و صمیمی برای اونه. اکثر صحنه‌های مربوط به حضور اون از فیلم یاران حلقه حذف شده، اما آخر بازگشت پادشاه اونو همراه با گالادریل تو کشتی به سمت والینور بادبان میکشه میبینی. نبودن کلبورن از 2 فیلم اول باعث شده طرفدارا درباره زندگی خصوصی اون با گالادریل داستان سرایی کنن. حضور یهویی اون تو آخر سگانه ارباب حلقه ها باعث ابهام بیشتر تو داستان میشه. تو کتابا کلبورن با گالادریل به والینور نرفت و عوضش تصمیم میگیره تو ریوندل بمونه. داستان زندگی الرون با کلبریان انقدر تراژیکه که باعث میشه الرون تصمیم بگیره آرون رو از همراهی با آراگون منصرف کنه. کلبریان دختر گالادریل و کلبورن برای ملاقات با والدین خودشون به جاده قدم میذارن ولی اسیر اورکا میشن. نیروهای اهریمن زخم سمی به جون اون وارد میکنن که اونو نمیشه درمان کرد. به خاطر همین کلبریان خیلی زود به سرزمین نامیرا میره. الرون برای همین از آرون میخواد که سرزمین میانه رو ترک کنه تا اون دوباره بتونه مادر خودشو ببینه. علاوه بر این اگر کلبریان و الرون با هم دیگه ازدواج نمی‌کردن ما دیگه ستاره شامگاهی به اسم آرون نداشتیم. رابطه آوین و فارامیر 2 شخصیتی رو به هم میرسونه که دشواری‌های خیلی زیاد زندگی رو پشت سر گذاشتن و در آخر همدیگر رو پیدا میکنن. این 2 نفر توسط همراه‌ها و رهبراشون دست کم گرفته شدن ولی در آخر کارهای انجام دادن که هیچ کس نمیتونست اونا رو انجام بده. آوین ویچ کینگی رو نابود کرد که هیچ مردی نمیتونست اون رو شکست بده و فارامیر بدون تصاحب حلقه به فرودو و سم اجازه داد تو ایمن‌ترین حالت ممکن از سرزمین اون عبور کنن. شاید بعضیا از این ناراحت باشن که آوینی که دنبال افتخار جنگ بود آخرش یه زندگی آروم و ازدواج رو انتخاب کرد، ولی این اتفاق زمانی افتاد که همه مردمای سرزمین میانه هدفای مثل هم داشتن. پس برای همین نمیتونیم به خاطر شادی اون ناراحت و عصبی باشیم. تاریل
مشخصی که برای فیلم هابیت خلق شد، ولی نکته آزاردهنده اینه اون به عنوان جنگجوی سرکش که به سرنوشت بقیه نژادها اهمیت میده از این شخصیت به درستی استفاده نشده. نویسندگان فیلم هابیت نتونستن اون رو به چیزی فراتر از معشوقه تبدیل کنن. پدر مغرور لگولاس تراندویل به تاوریل میگه که اون مثل لگولاس نیست و لیاقت پسرشو نداره. این حرف شاید از نظر احساس روی تاوریل اثر بذاره، ولی باز هم سرانجام خاصی نداره. تاوریل تبعید میشه و لگولاس هم میره تا آراگورن رو پیدا کنه. کل ماجرا همینه. داستان این دو نفر تو کتاب نیومده و این قصه ماجراییه که توسط نویسندگان برای بیشتر شدن فیلم استفاده کردن. تالکین مدت‌ها پیش از آراگورن و آرون داستان اجداد الرون یعنی برن و لوتین رو نوشته بود و برن انسان فانیه که راهی مأموریتی میشه تا عشقش رو به لوتین و پدر لوتین که مخالف ازدواج این دوتا ثابت کنه. کتاب مستقل برن و لوتین تو سال 2017 منتشر شد. این کتاب یه داستان هیجان انگیز درباره خوناشاما و گرگینه ها و عملیات نجاته که تو اون هر دو شخصیت اصلی قصه کارهای قهرمانانه‌ای برای همدیگه انجام میدن. الرون به خوبی از این داستان آگاه بود و نظرش درباره رابطه آراگورن و آرون احتمالاً متأثر از همین ماجرا بود. هابیتا لایق شادی و یه زندگی آسونه، ولی استلا بولجر کسی که اصلا شباهتی به یه شخصیت واقعی نداره. به خاطر همین نمیتونیم ازدواج مری رو خیلی جدی بگیریم. مری حتی تصمیم نمیگیره که با استلا به خاک سپرده بشه. سم پس از مرگ روزی به سرزمین نامیرا میره، ولی اون هنوز خیلی سرزنده است و میخواد دوباره بهترین دوستشو ببینه. ولی چرا بدن مری پیش همسرش برگردونده نمیشه تا همراه اون به خاک سپرده بشه؟ چرا اونو کنار شاه السار دفن میکنن؟ پس باید بگم که به نظر میرسه که افتخارات جنگی مری تو میدون نبرد نسبت به زندگی زناشوی اون خیلی قابل توجه تره. مادر لگولاس که ملکه قلمرو جنگلیه داستان زیادی از اون نیست، ولی معلومه که اون مادر لگولاسه و خصلت‌های خوب اون از مادرش به ارث رسیده. علاوه بر این به نظر میرسه که شخصیت این زن پیش از مردن اثر مثبتی روی تراندویل گذاشته. وقتی لگولاس وطن خودش رو ترک میکنه تا دنبال استرایدر بگرده، تراندویل به اون میگه که مادرش اونو بیشتر از زندگی خودش دوست داشته. این تنها کلماتیه که از همسر شاه میرگ بود تو داستانها روایت میشه، ولی اطلاعات زیادی از این شخصیت در دسترس نیست. ولی ما میتونیم اونو جنگجوی شجاع تصور کنیم که با تربیت پسری قوی به نجات سرزمین میانه کمک میکنه. مادر لگولاس تو جنگ با اورک ها کشته میشه، برای همینه که هیچ آرامگاهی برای اون وجود نداره. ما قبول داریم دنتور دوم با نادیده گرفتن پسر کوچیکترش بارامیر و از اون طرف با بالا بردن پسر بزرگترش بارومیر به عنوان بزرگترین قهرمان تاریخ ضربه بزرگی به همسر خودش وارد میکنه. ولی در آخر چه کسی حاضر فرزندش رو زنده بسوزونه؟ تنفر از دنتور و همدردی نکردن با اون به خاطر درگذشت همسر و فرزندش کار سختی نیست. فینویلا زنی مهربونه که لیاقت بهتر از اینا رو داره و به تنهایی فارامیر رو بزرگ میکنه. شهر بدون حضور اون دچار پژمردگی میشه. البته ازدواج دنتور و فینویلاس حاصل بچه دیگه‌ای به اسم بارومیر که یه جنگجوی بزرگه داره، ولی وسوسه حلقه تو ذهن بارومیر نزدیک و مأموریت یاران رو به خطر بنازه، ولی مرگش در آخر موجب جدای گروه و خطرات خیلی بیشتری شد. خب اینم از پارت اول. چطور بود به نظرتون؟ شما موافقید با صحبتایی که شد؟ امیدوارم خوشتون اومده باشه و با سابسکرایب کردن و زدن زنگوله منو حمایت کنید. منتظر پارت 2 هم باشید. دوستتون دارم. خدافظ.